من میدونم شما چقدر داداشتون رو دوست دارید و میخواید این پیوند قوی تر از این هم بشه. آره، درست میگی. آبجی، من میخوام که شما گیتی رو به عنوان عروس قبول کنید. درسته. بابا من میخوام با شما حرف بزنم. از اینجا برو. فعلا حرف مهمی داریم میزنیم. بابا منم حرف مهمی میخوام بهتون بزنم. گیتی برو. بابا من نمیتونم با ظفر ازدواج کنم.